هنوز روشن نیست که کشتی نفتکش سیریز آی که بعد از برخورد با یک کشتی دیگر اینجا در نزدیکی سنگاپور دچار آتش سوزی شد الان دقیقا کجاست. خبرگزاری رویترز گزارش کرده که این نفتکش حامل 2 میلیون بشکه نفت ایران بوده، چیزی که ایران آن را تکذیب کرده. ظاهرا این کشتی منطقه را ترک کرده و ترانسپاندرهایش را خاموش کرده. این ویدیو از حرکت دو کشتی از سایت مورین ترافیک نشان می‌دهد که کشتی 300 هزار تنی هفت‌نیا نایل در مسیرش به طرف شمال به کشتی سیریز آی که ظاهراً متوقف بوده برخورد کرده. دیروز ساعت 6 صبح به وقت محلی. از سال 2019 تا حالا دست کم 8 میلیون بشکه نفت ایران رو قاچاق کرده، 7.5 میلیون بشکه نفت ونزوئلا رو با همکاری ایران قاچاق کرده و به غیر از عملیات قاچاق نفت در ذخیره نفت ایران هم مشارکت داشته. چند نفر از خدمه یکی از دو کشتی که خود را با یک قایق نجات از کشتی دور کرده بودند نجات داده شدند در نزدیکی سواحل سنگاپور. کشتی هفت‌نیا نایل حامل یکی از مشتقات بنزین بود که بسیار قابل اشتعال است. منابع کشتیرانی میگویند کشتی سیریز آی بارها و بارها حامل نفت قاچاق ایران بوده که این نفت را از طریق تنگه مالاکا و سواحل سنگاپور به شمال بورنیو و از اونجا گاهی با انتقال نفت به کشتی‌های دیگر نفت ایران را به چین میبرد، کشوری که این روزها خریدار 90% از نفت خام صادراتی ایران است. یک نفتکشی معمولا داریم که از ایران مثلا از بنادر ایرانی نفت رو میبره تا شرق مالزی و سنگاپور و اونجا نفتش رو تخلیه میکنه به یک نفتکش دیگه و اینجا انگار این که این نفتکش سیریس آی منتظر این بود که نفت ایرانی یا ونزوئلایی بارگیر کنه در آبهای مالزی و سنگاپور. سیریس آی حالا خودش را از منطقه دور کرده و یک گزارش هاکی است که مستقیما به طرف شمال رفته و ترانسپاندرهایش را که مسیر و محلش را شناسایی می‌کند روشن کرده. کسری نجیبی بی‌سی.